تیتر اول امشب: کودتا در میانمار. ارتش آنگ سان سوچی را دستگیر کرده و گفته برای 1 سال کنترل امور را در دست میگیرد. آنگ سان سوچی از مردم خواسته به اقدام ارتش اعتراض کنند. آنتونی بلینکن وزیر خارجه آمریکا هشدار داده ایران فقط چند هفته تا دستیابی به مواد لازم برای ساخت سلاح‌های هسته‌ای فاصله دارد. وزارت خارجه ایران هم گفته منتظر رفع همه تحریم هاست و آمریکا با یک امضا نمیتواند به برجام برگردد. و ماموران ویژه موساد در دهلی مشغول تحقیقات درباره انفجار روز جمعه در نزدیکی سفارت اسرائیل در پایتخت هند. همزمان اسرائیل تهدید کرده برای جلوگیری از دستیابی تهران به بمب اتمی آماده است تأسیسات هسته ایران را بمباران کند. به تیتر اول خوش آمدید. سلام و وقت بخیر. از بامداد امروز به وقت محلی ارتش میانمار بعد از کودتای نظامی کنترل کشور رو به دست گرفته. آنگ سان سوچی و چند مقام دولتی بازداشت شدند. ارتش اعلام حکومت نظامی کرده و گفته کنترل کشور رو برای 1 سال به دست میگیره. همین آبان ماه امسال حزب اتحادیه ملی دموکراسی به رهبری خانم سوچی با 83% آرا در انتخابات پارلمانی پیروز شده بود، ولی ارتش با رد نتیجه انتخابات این حزب رو به تقلب گسترده متهم کرده. همزمان آنگ سان سوچی از مردم خواسته در برابر کودتای نظامی مقاومت کنند و به خیابون‌ها بیان. سازمان ملل متحد و بسیاری از دولت‌ها کودتای میانمار رو محکوم کردند. قرار شورای امنیت سازمان ملل هم فردا جلسه فوق‌العاده برای بررسی اوضاع در این کشور تشکیل بده. در طول برنامه به کمک تیمی از کارشناسان و خبرنگاران اوضاع میانمار و خبرهای دیگر رو دنبال می‌کنیم. پیش از همه بریم سراغ همکارم نیلوفر پور ابراهیم از پاریس که تمام آنچه که در میانمار داره اتفاق میفته رو دنبال کرده. نیلوفر، در مورد واکنش ها بیشتر باید بگم. فرداد اتفاقی که افتاده باعث شده کشورهای مختلف واکنش نشون بدن، رهبران جهانی اون رو محکوم بکنن و خواستار آزادی هرچه سریعتر خانم سوچی و همینطور در واقع بقیه افرادی که بازداشت شدن امروز بشن. معتقدن که این اتفاق کودتای نظامی روند دیپلماتیک و همینطور اصلاحات در این کشور رو به خطر میندازه. دبیرکل سازمان ملل واکنش نشون داده، گفته که این یک ضربه جدی به اصلاحات دموکراتیک در میانمار و خواسته که از خشونت خودداری بکنن همه طرف‌ها و به حقوق مردم احترام بذارن. دولت جدید آمریکا واکنش نشون داده، به ارتش میانمار هشدار داده، گفته که با هر گونه جلوگیری از انتقال دموکراتیک قدرت مخالفه و اگر که وضعیت به همین شکل ادامه پیدا بکنه در برابر مسببینش اقدام میکنه. آقای بلینکن وزیر خارجه آمریکا هم خواستار آزادی هرچه سریعتر بازداشت شدگان شده. سران اتحادیه اروپا واکنش نشون دادن. چین گفته که طرفین باید اختلافاتشون رو حل بکنن. ترکیه گفته نگران وضعیت مسلمانان روهینگاست، ولی و کشورهای مثل میانمار، تایلند یا کامبوج گفتن این موضوع یک مسئله داخلی میانماره. نیلوفر پور ابراهیم خبرنگار ما در پاریس، ممنونم از تو. شرایط بسیار در میانمار ناپایدار هستم. طور که گفتم امروز صبح ارتش میانمار آنگ سان سوچی رهبر اتحادیه ملی دموکراسی رو همراه تعدادی از مقامات ارشد این حزب بازداشت کرد. در بزرگترین شهر این کشور یانگون اینترنت و شبکه‌های تلفن همراه برای ساعاتی قطع شد و تلویزیون دولتی هم اعلام کرده به دلیل مشکلات فنی قادر به پخش برنامه‌ها نیست. بانک‌های سراسر کشور هم تعطیل شدند. وضعیت اضطراری اعلام شده و قدرت موقتا به دست فرمانده کل ارتش افتاده. این کودتا به دنبال انتخابات 3 ماه پیش در میانمار صورت گرفته که در اون حزب خانم سوچی یعنی حزب اتحادیه ملی دموکراسی با کسب بیش از 80% آرا پیروز شد، اما ارتش معتقد در انتخابات تقلب شده. در هفته‌های اخیر با بالا گرفتن تنش نگرانی‌های مطرح بود که ارتش ممکنه دوباره قدرت رو به دست بگیره. اما ببینیم نقش خانم سوچی در تاریخچه سیاسی میانمار چه بوده. میانمار که بهش برمه هم گفته میشه در جنوب شرقی آسیا قرار داره. همینجا که روی نقشه میبینید بیش از 100 قومیت مختلف در اون زندگی میکنن و بالای 50 میلیون نفر جمعیت داره. میانمار از سال 1824 تا 1948 در استعمار بریتانیا بود. پدر آنگ سان سوچی بنیانگذار ارتش نوین میانمار و عضو گروه مذاکره کنندگان برای استقلال میانمار بود که به دست رقیبش کشته شد. مادر او هم در دولت جدید میانمار به عنوان سفیر خدمت میکرد. آنگ سان سوچی در دانشگاه آکسفورد اینجا در بریتانیا فلسفه خوند و 3 سال در نیویورک زندگی کرد
مدتی در سازمان ملل متحد کار کرد و بعد از گرفتن دکتراش از دانشگاه لندن 32 سال پیش به میانمار برگشت. علیه حکومت وقت میانمار اعتراضات گسترده‌ای رو رهبری کرد که باعث شد 15 سال در حبس خانگی باشه. تا قبل از روی کار اومدن آنگ سان سوچی در 2011 کشور حدود نیم قرن به دست ارتش اداره میشد. بالاخره در سال 2015 میلادی حزب اتحادیه ملی دموکراسی تونست به رهبری آنگ سان سوچی در انتخابات میانمار پیروز بشه. با این حال چهره آزادیخواه خانم سوچی که برنده جایزه صلح نوبل هم شده بود، در برخورد با سرکوب اقلیت مسلمان روهینگیا خدشه‌دار شد. اون متهم شده که در برابر کشتار مسلمان‌ها سکوت کرده و به وعده اصلاحات دموکراتیکش هم عمل نکرده. اقدامات آنگ سان سوچی با محکومیت شدید جامعه بین‌المللی هم روبرو شده بود. حالا انگار دوباره نوبت به روی کار اومدن ارتش رسیده و کشور قراره به دوران قبل از دموکراسی برگرده. آنگ سان سوچی هم در نامه‌ای گفته که این اقدام ارتش کشور رو دوباره به دیکتاتوری میکشونه و از هوادارانش خواسته که به این کودتا تن ندن و اعتراض کنن. سوده صدرایی، یک ایرانی جهانگرد که اتفاقا در میانمار گیر افتاده و نمیتونه از این کشور خارج بشه، به تیتر اول در مورد شرایط خودش و این کشور گفت. حال حاضر 10 ماهی که توی کشور میانمار به خاطر کرونا و بسته شدن مرزها گرفتار شدم. امروز به صورت ناگهانی اینترنت توی کل کشور قطع شد. هم اینترنت وای فای و هم اینترنت سیم کارت های مختلف و حتی امکان پذیر نبود که با هیچ سیم کارتی نمیشد تماس تلفنی برقرار کرد. با خبر شدم که توی کشور میانمار متاسفانه کودتا اتفاق افتاده. دولتی که مردم میانمار بهش میگن دولت نظامی، اعضای پارلمان رو دستگیر کرده. همینطور خانم سوچی، رهبر حزب دموکرات میانمار، کسی که مردم میانمار بهش امید خیلی زیادی داشتن و ماه نوامبر که انتخابات انجام شد و من شاهدش بودم، توی این کشور مردم واقعا خوشحال بودن که خانم سوچی پیروز این انتخابات شد. اما دولت نظامی مدعی شده که توی انتخابات تقلب شده و در واقع یک شبه قدرت رو به دست گرفته. من مسافر الان خیلی نگرانم به خاطر اینکه به دلیل حکومت نظامی فرودگاه رو بستن. مرزهای زمینی که از قبل بسته بود به دلیل کرونا، مرزهای زمینی رو بسته بودن، اما امروز مرز هوایی هم بسته شد و اعلام شده که تا ماه می مرز رو باز نمی کنن و کسی نمیتونه به کشورش برگرده. دلیل بسته شدن مرز هوایی هم میتونه این باشه که میخوان فعالای سیاسی حزب مخالف خودشون رو یکی یکی دستگیر کنن و در واقع مانعشون بشن که از کشور خارج بشن. ولی این داره به قیمت خیلی گرونی برای من تموم میشه، چون بودجه سفر من رو به اتمامه و من واقعا نمیدونم باید چی کار کنم توی این کشور. از طرفی به دلیل اینکه مردم واقعا طرفدار خانم سوچی هستن، مطمئنم که قرار شلوغی ها از شهر یانگون به سایر شهرها هم منتقل بشه و اگر شلوغی بشه و تیراندازی، من امنیت جانی ندارم. درسته که یک کوله‌گرد هستم، یک ماجراجو هستم، ولی دلم نمیخواد توی کشور غریب اتفاقی برام بیفته و اینجوری سفرم تموم بشه. سوده صدرایی بود، یک ایرانی جهانگرد که در میانمار در وسط این کودتا گیر افتاده. کمی پیشتر هم ارتش میانمار اعلام کرد که از الان تا ساعت 6 صبح به وقت محلی در میانمار رفت آمد ممنوع هست. حکومت نظامی در این کشور برقرار شده. آنتونی بلینکن وزیر خارجه آمریکا هشدار داده ایران ممکنه در عرض چند هفته به مواد لازم برای ساخت سلاح هسته‌ای برسه. همزمان سعید خطیبزاده سخنگوی وزارت خارجه ایران هم گفته ما منتظر اقدام مؤثر آمریکا، یعنی رفع تمامی تحریم‌ها هستیم و آمریکا نمیتونه با یک امضا به برجام
برگرده. آرش علایی همکارم از واشنگتن دی سی با ماست. آرش، میدونم که کمی پیشتر قرار بود که رئیس جمهوری آمریکا در مورد سیاست خارجی صحبت بکنه. گمان می‌کردم که احتمالاً در مورد ایران هم حرف بزنه، ولی حالا در خلأ اون وزیر خارجه‌اش اشاره کرده. البته صحبت های بلینکن مصاحبه ایشون است با شبکه NBC نیوز که دیروز انجام شده و بخشایش پخش شد و امروز کامل پخش شده. دوباره قرار بود وزیر امور خارجه آمریکا امروز یک کنفرانس مطبوعاتی برگزار کنه با ارباب جراید. نزدیک 100 خبرنگار قرار بود شرکت کنند، اما الان برف گسترده منطقه شمال شرق آمریکا که واشنگتن هم جزش میشه رو در بر گرفته. میگویند که قرار است در طول امروز و فردا نزدیک به 60 تا 70 سانت برف ببارد. البته فعلا هنوز خیلی برف نباریده. به هر جهت کافی بود که آقای بلینکن به این کنفرانس مطبوعاتی نرسه. در صحبتایی که با شبکه NBC نیوز کرد از چند جهت اهمیت داشت. یک این بود که اولین مصاحبه وزیر امور خارجه آمریکا بود از وقتی که در سنا تاییدیه‌اش گرفته بود. دو، به بخش‌های مختلفی از سیاست خارجی آمریکا اشاره کرد، از جمله جمهوری اسلامی ایران، و گفتش که ایران الان با این وضعیت غنیسازی اورانیوم و اضافه کردن آبشاری از سانتریفیوژهای جدید خیلی راحت میتونه در از چند هفته به مقداری از پلوتونیوم غنی شده برسه که بتونه برای یک بمب کافی باشه. سه، خبرنگار NBC از ایشون راجع به آمریکایی هایی که در بند هستن در ایران یا دو تابعیتی هایی که در بند هستن در ایران صحبت کرد و گفت آیا این هم باید جزء پیش شرط های مذاکره با ایران باشه. آقای بلینکن حاضر نشد بله بگه به این مسئله. گفت مسئله این دو تابعیتی ها و کسایی که آمریکایی هستن در ایران هستن باید حل بشه، چه به مسئله اتمی ربطش بدیم یا ندیم. ممنونم از آرش علایی خبرنگار ما در واشنگتن دی سی. مهرزاد بروجردی رئیس دانشکده امور بین‌الملل ویرجینیا تک از لس آنجلس هم به ما پیوسته. آقای بروجردی، شاید بسیاری از مخالفان آقای بایدن الان ببینن که کم و بیش سیاست‌های او تا اینجا دست کم آنچه که داریم می‌بینیم خیلی تفاوتی به نظر نمی‌کنه با دولت قبلی. یعنی همون فشارها همچنان هست. B-52 ها در نزدیکی خلیج فارس پرواز می‌کنن. وزیر خارجه‌اش هشدار میده که ایران در آستانه دستیابی به سلاح هسته‌ای هست. آیا به نظر شما اینا همه حرفای لفظی است فقط، یا واقعا دولت بایدن به دنبال اون صلح راحت به دست یافتنی که خیلی‌ها فکر می‌کردن هست یا نیست؟ عرض کنم که ببینیم، فکر میکنم که نه در دستور کار دولت آقای ترامپ بود که با ایران درگیری نظامی پیدا بکنه و نه همچنین برای آقای بایدن. به نظر میاد با روی کار اومدن آقای بایدن دولت ایران از همون حربه‌ای که در قبل از برجام استفاده کرد، یعنی اضافه کردن تعداد سانتریفیوژها که توجه امریکا رو جلب کنه که به مذاکره برگرده، این بار هم دارن همون کار رو میکنن و دولت آقای بایدن رو با این معضل روبرو خواهند کرد که آیا ایشون علاقمند هستند که یک بحران اتمی هم در کنار بحران کرونا و بحرانی که در مسئله داخلی امریکا ایجاد شده به خاطر آقای ترامپ و اون مسائل حمله به کنگره رو بهش اضافه بکنن یا نه. به نظر من میاد که الان هر دو طرف کاری که دارن انجام میدن، این مشکل اول شما بفرمایید هست که هر برام به اصطلاح به هم دیگه تعارف میکنن، اما این مشکل غیر قابل حلی نیست. یعنی ببینید دیپلمات ها میتونن با زمانبندی متقابل که چه کارهایی رو ایران انجام بده و چه کارهایی رو امریکا انجام بده بتونن برگردن به مدار مذاکره که مد نظر دولت آقای بایدن هست. ممنونم از شما مهرزاد بروجردی رئیس دانشکده امور بین‌المللی ویرجینیا تک از لس آنجلس. با ما تصاویر زنده رو می‌بینید از دانینگ استریت، محل اقامت نخست وزیر بریتانیا، جایی که مت هنکاک وزیر بهداشت بریتانیا در حال صحبت هست به خاطر پیدا شدن چند نمونه بیشتر از ویروس جدید و جهش یافته کرونا در بخشی از جنوب بریتانیا. در واقع ویروسی که در آفریقای جنوبی اول پیدا شده بود. مقامات بریتانیا بسیار نگران هستند. آقای هنکاک کمی پیشتر گفت که باید اقدامات جدی صورت بگیره. احتمالاً شرایط در بخشایی از بریتانیا به خصوص در جنوب و جنوب شرق این کشور میتونه دشوارتر بشه. این در حالیه که کمی پیشتر نخست وزیر بریتانیا بوریس جانسون گفته بود که احتمالاً تا تابستان امسال شرایط برای سفرهای تابستانی کمی راحت‌تر خواهد شد. پولشویی دقیقاً به چه معناست و چه ارتباطی با ماشین لباسشویی داره؟ راه‌های پولشویی کدومن و ایران چقدر پول کثیف رو تطهیر میکنه؟ امشب پولشویی رو زیر ذره بین میبریم.
در خاطرات اولین رئیس جمهوری چپ دست آمریکا هربرت هوور، یکی از خلاف‌ترین گانگسترهای تاریخ نام برده شده که همه شیکاگو رو سر انگشتش میچرخونده. میشه داستان پولشویی رو با این گانگستر شروع کرد، آل کاپون. البته بالاخره محاکمه شد و به زندان هم افتاد. جرمش فرار مالیاتی بود. آل کاپون به پول امروز بیش از 1 میلیارد دلار در سال از قاچاق الکل، روسپیخانه‌هاش، باجگیری و قماربازی درآمد داشت که میتونست به جرم‌هاش اضافه بشه. اما این همه پول اصلا معلوم نبود که کجا هست، چه برسه که بشه مدرک علیه آل کاپون. پولهای آل کاپون شده بود مغازه و ملک و بنگاه‌های تجاری که به اسم خودش نبودن. یکی از کسب و کارهاش خشکشویی‌های عمومی بود که فقط پول نقد قبول می‌کردن. آل کاپون پول فعالیت‌های غیرقانونیش رو به نام درآمد از فعالیت این خشکشویی‌ها وارد چرخه اقتصاد رسمی می‌کرد. این مغازه‌های لباسشویی آل کاپون یکی از دلایل عنوان پولشویی‌اند. کلی هم فیلم درباره اون ساختن. آنونس فیلم کاپون بود که تام هاردی در نقش آل کاپون بازی میکرد. پولشویی یعنی اینکه منشأ پولی رو که از راه غیرقانونی درآوردین پاک کنید. معلوم نباشه از کجا آمده و کاری کنید که نشون بده از راه قانونی درآوردید. وارد چرخه رسمی اقتصاد کنید و خرجش کنید. حالا پولشویی چطور انجام میشه؟ معمولا 3 مرحله داره. اولی تزریق. مثلا پول قاچاق رو به سرمایه تبدیل کنید. پول رو خرد خرد میذارن توی بانک یا در بنگاهایی که با پول نقد کار میکنن و به سرمایه تبدیلش میکنن. مثلا یه میخونه میزنید و خودتون به حساب خودتون به جای مشتری‌ها پول نقد میریزید. مرحله دوم لایه‌گذاری، یعنی انجام معاملات و تراکنش‌های مختلف و متعدد. تا اونجایی که میشه تلاش میکنن پول رو از سرمنشأ اصلیش پنهان و دور کنن. مثلا جابجایی پول توی حساب‌های مختلف یا تبدیل اون به سرمایه‌های قابل معامله مثل آثار هنری. مرحله سوم ادغام، بازگشت پول تمیز شده به نظام اقتصاد رسمی. این بار خونه یا اثر هنری که با پول کثیف خریداری شده رو قانونی میفروشید. پول تمیز شده رو میتونید حالا راحت ازش استفاده کنید. چند تا از فنونی که پولشوها استفاده میکنن اینهان: سهام بندی، پول رو کم کم و در مقادیر جزئی تر و کوچکتر وارد حساب‌های بانکی میکنن یا باهاش خریدهای ارزان‌تری انجام میدن که شک برانگیز نباشه. جابجایی فله‌ای پول هم هست یا همون جابجایی اسکناس، شبیه قضیه داستان چمدون‌های پر از دلاری که سپاه پاسداران به سازمان حماس داده بود. یا مثلا خرید و فروش ارزهای دیجیتالی مثل بیت کوین و البته خرید و فروش آثار هنری. در حراج‌های هنری معمولاً هویت خریدار پنهان میمونه و در نتیجه راهی مناسب برای پولشویی محسوب میشه. فقط در سال 2018 ارزش معاملات هنری در دنیا بالای 67 میلیارد دلار بوده. طبق گزارش سازمان ملل مقداری پولی که سالانه تنظیف یا شسته میشه معادل 2 تا 5% کل تولید ناخالص داخلی دنیاست. یعنی چیزی در حدود 800 میلیارد تا 2000 میلیارد دلار. پولشویی فقط مخصوص افراد نیست و سازمان‌ها و دولت‌هایی هم هستن که در این فعالیت‌ها دست دارن و البته سازمان‌ها و حتی بانک‌هایی که این کار رو عمدن یا سهواً برای پولشوها تسهیل می‌کنن. مثلا اسناد محرمانه شبکه اجرای قانون جرایم مالی آمریکا که همین امسال منتشر شد نشون میده که بانک‌ها بیش از 2100 مورد مشکوک بانکی رو به وزارت خزانه‌داری آمریکا گزارش کردن و در حالی که قانوناً 30 تا 60 روز وقت دارن که این موارد رو اطلاع بدن، میانه زمانی ارائه شده 166 روز بوده. مثلا عدد میانه برای بانک بارکلیز 1205 روز بوده یا برای بانک آمریکایی جی پی مورگان 504 روز. رقم‌ها البته نجومی‌اند. رقمی که بانک آلمانی دویچه به عنوان فعالیت مشکوک منتشر کرده بیش از 1200 میلیارد دلاره. اما چه کارهایی برای مقابله با جرم پولشویی از سوی دولت‌ها انجام شده؟ کشورها برای مبارزه با پولشویی قوانین خودشون رو دارن. مثلا در ایالات متحده آمریکا از سال 1986 به بعد پولشویی جرم تلقی شد. بر طبق همین قوانین سال 2012 ایالات متحده بانک HSBC رو حدود 2 میلیارد دلار به خاطر امهال در قوانین پولشویی جریمه کرد.
این سازمان گروه اقدام ویژه یا FATF که همین الان ویدیوش رو دیدید شاید مهمترین و معروفترین سازمانیه که دنیا کم و بیش توصیه‌هاش رو اجرا میکنن. بر کسی هم پوشیده نیست که اوضاع ایران در مورد پولشویی اصلا خوب نیست. ایران و بعد از ایران دوم و سوم هستن. همچنین لیست سیاه FATF هم هست. اینم بگم که فقط 2 کشور تو دنیا در لیست سیاه FATF هستن، ایران و کره شمالی. یعنی از نظر این سازمان ایران در زمینه پولشویی، تامین مالی تروریسم و تامین مالی برای سلاح‌های اتمی کشوری پرخطر محسوب میشه. پولشویی آفت اقتصاد کشورهاست، چرخه پیچیده‌ای که میتونه موجب نابودی اقتصاد و ویرانی جامعه بشه. محدوده غذایی مختلف، الان بیت کوین و ارزهای دیجیتال دیگه هم اضافه شده. آیا این پیدا کردن سوزن در انبار کاه نیست، بازی موش و گربه نیست، به نتیجه میتونه برسه یا همینطوری فقط ادامه دار خواهد بود؟ آقای حسنی اول صداتون از دست دادیم، اگر دوباره بگید ممنون میشم. یک مثال آشنایی هست درباره رقابت بین کارخانه هایی که قفل تولید میکنند و دزدهایی که این قفل ها رو باز میکنند. این رقابتی است که سالها بین این دو گروه برقرار هست. قفل های قوی تر و امن‌تر و دزدهایی که علم و آگاهی بیشتری دارن یا پیچیدگی ها و ابزارهایی دارن که این قفل ها رو باز میکنن. همین مسابقه و رقابت در حوزه پولشویی یا تامین مالی تروریسم هم برقرار هست. همونقدر که رفتار پولشوها یا لایه‌بندی‌های اونها پیچیده‌تر و پیشرفته‌تر شده، در مقابل گروه‌هایی مثل گروه ویژه اقدام مالی مثل FATF و گروه‌های نظارتی بازل که کمیته بال اصول و قواعدی رو که طراحی میکنه در واقع شناسایی میکنه این روش‌ها رو و تلاش میکنه که این راه‌ها رو مسدود بکنه. اگر بخوایم فقط یک رقم از چیزی که در پولشویی در ایران ارزیابی میشه و البته قطعی نیست بیان بکنیم، 12% حجم نقدینگی در گردش اقتصادی ایران رو به عنوان رقم پولشویی در ایران اعلام میکنن که چیزی در حدود باید 350,000 میلیارد تومان باشه. ممنونم از شما. آرش حسنی، روزنامه‌نگار اقتصادی از پراگ با ما. موساد یک تیم ویژه برای تحقیق درباره انفجار در نزدیکی سفارت اسرائیل در دهلی به هند فرستاده. نیروهای امنیتی هند هم یک هواپیمای ماهان و تمام 94 سرنشین این پرواز رو ساعاتی بعد از انفجار بازرسی کردند. بنی گانتز وزیر دفاع اسرائیل گفته کشورش هدف روشنی داره و اون عدم دسترسی جمهوری اسلامی به بمب اتم و برای این هر کاری لازم باشه انجام میده، از جمله حمله به تأسیسات هسته‌ای ایران. همکارم اشکان صفایی از اورشلیم در اسرائیل با ماست با جزئیات بیشتر. اشکان. بله، خب بنی گنتز این صحبت‌ها رو در یک مصاحبه با شبکه تلویزیونی مصری القد کرده. اولین مصاحبه این شبکه تلویزیونی با یک وزیر دفاع اسرائیلی بود. گنتز گفته که هدف غایی و نهایی اسرائیل این هست که اجازه نده جمهوری اسلامی ایران به سلاح اتمی دست پیدا کنه. گفته برای این موضوع همه گزینه‌ها هم روی میز هست. گفته که ارتش آمادگی این رو داره که اگر لازم بشه به تأسیسات اتمی ایران حمله کنه، هرچند که ابراز امیدواری کرده که کار به اونجا نکشه. گنتز همچنین مردم ایران رو در این مصاحبه خطاب قرار داده. گفته که میخوام مردم ایران بدونن که من با اونها هیچ دشمنی ندارم. گفته که مردم ایران شایستگی این رو دارن که مثل مردم دیگر کشورهای جهان از یک زندگی نرمال برخوردار باشن، اما به گفته او حمایت رژیم ایران از تروریسم از جمله از حزب الله و حوثی ها در واقع نیاز داره که بهش واکنش نشون داده بشه. از اون طرف هم اشاره کرد که در واقع اگر جنگ جدیدی در منطقه در بگیره فقط بین ارتش‌ها نخواهد بود، بلکه در واقع غیر نظامیان هم در اون وارد خواهند شد. گفت که حماس و حزب الله غیر نظامیان رو در اسرائیل هدف قرار خواهند داد و اسرائیل هم ناچار هست که در واقع به انبارهای تسلیحاتی این گروه‌ها که به گفته او در مناطق مسکونی و در خانه‌های مسکونی هستند در واقع حمله کنه. ممنونم از تو اشکان صفای خبرنگار ما در اسرائیل. تصاویر زنده داریم از میدان تایمز در نیویورک. همطور که می‌بینید برف و کولاک این شهر مهم شرق ایالات متحده آمریکا رو فرا گرفته. شهر نیویورک وضعیت فوق‌العاده اعلام کرده. در همسایگی نیویورک نیوجرسی هم وضعیت فوق‌العاده اعلام کرده. در پارک مرکزی نیویورک یا همون سنترال پارک حدود 25 تا 38 سانتی متر برف نشسته. اینجا در مرکز نیویورک هم همطور که می‌بینید محله معروف تایم سکوئر پر از برف شده. بخش‌های دیگر از شرق آمریکا از جمله پایتخت این کشور واشنگتن دی سی هم با طوفان و برف روبرو شدند.
از زمین بریم به هوا. تصاویر زنده داریم از ایستگاه بین‌المللی فضایی، جایی که 2 نفر از فضانوردان آمریکایی در حال پیاده روی هستند. مایک هاپکینز و ویکتور گلوور که هر دوتا آمریکایی هستند در حال پیاده روی فضایی هستند. از 4 ساعت پیش شروع کردن پیاده روی رو، تا 2 ساعت دیگر هم احتمالاً ادامه خواهد داشت. برنامه اصلی اونها تغییر باتری در ایستگاه بین‌المللی فضایی هست و نصب دوربین‌های با کیفیت بالا در بدنه ایستگاه فضایی بین‌المللی. تصاویر زنده رو می‌بینید از ایستگاه فضایی بین‌المللی. به این ترتیب میرسیم به پایان تیتر اول امشب. تا فردا با همین ساعت و تیتر اولی دیگر، بدرود.